عشقم ببین لطفا نکن. ما ازدواج میکنیم، یه خانواده میشیم، بچه دار میشیم. آره تازه اونم هست. فکر میکنن ازدواج کردیم. حالا بهشون چی بگم؟ برگردم و چی بگم؟ بگم کت خدای دیوونه عقدمون کرده و همش قلابی بوده؟ باشه یه اتفاقی افتاده ولی حرف زدم میریم پیش کت خدای واقعی و عقدمون میکنه. به عنوان زن و شوهر برمیگردیم خونه. با خودت چی فکر کردی؟ چی فکر کردی؟ خیال کردی انگار هیچی نشده میام و باهات ازدواج میکنم؟ باشه میخوای چی کار کنی؟ میخوام به خاطر ما کسی ناراحت نشه. باشه هرچی بگی قبوله. یالا بگو. باید فکر کنیم.